نسبت به پیغمبر خدا، قرآن کریم، همه همت کنن، زحمت بکشن. این 10 ماهه آینده این زحمات و همتایی که شده از وعاظ، از اهل مجالس، از متدینین غیر خصوصا جوانای عزیز، پسر و دختر، این 2 ماه شارژ شدن، این شارژ و این 10 ماه نگه دارن برای تبلیغ قرآن کریم و پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و عترت طاهر علیهم الصلاة و السلام تا 8 ربیع که ایام محسنیه است. این دنباله سفر الاحزانه. از 9 ربیع به بعد که ببینید تو معتبره، روایت معتبره احمد بن اسحاق داره عید و اهل البیت، یکی از اسماش عید و اهل البیت. 72 تا تو بحار داره، روایت جاهای دیگه هم داره، یکیش عید و اهل البیت. از اون به بعد هم این روایت یفرحون لفرحنا و یحزنون لحزننا